ताजिकिस्तान से जो स्कॉलर ऑनलाइन पेपर पेश करेंगे, मीर सैद Recording रहमानू, मैं stopped. उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो अपना मकाला मुख्तसरन पेश कीजिएगा। सलाम वालेकुम। ये सबसे पहले इकबाल अकेडमी लाहौर इसका सरबराह डॉक्टर राहुल रफीकी और दूसरा जो स्कॉलर्स हैं पाकिस्तान में जो माहिरीन इकबालियात, सबको इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए मुबारकबाद चाहता हूँ। मुझे बहुत खुशी का मौका है कि हम एक शख्सियत के बारे में बात कर रहा है अभी इस वक्त, जो उन्होंने तकरीबन 90 इयर्स पहले जो प्रॉब्लम्स है, जो मसाइल है, इनका जो हल भी उन्होंने प्रेजेंट किया। मुझे बहुत खुशी है कि मैं इस वक्त अभी जो इकबाल का एक अपनी मादरी असली ज़बान है जो फारसी में है, इस मकाले को आपके लिए इस कॉन्फ्रेंस में पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि ये मकाला शायद बाद में आपको मिल जाएगी इंग्लिश लैंग्वेज में, जो ट्रांसलेटेड है, उसको आपको भी بدون واقع می‌دهیم. تمجید و تأثیرپذیری دانشمند غرب از درک و عشق معرفت، خودشناسی و ادب مولانا جلال الدین رومی و محمد اقبال لاهوری جهان را باید به چشم خیرت نگرید تا از حقیقت و کرامت آن خوبتر آگاهی پیدا کنید. این بود که دانشمند و مفکر اصل محمد اقبال لاهوری اولین مراتب در زمان تعلیماتش در انگلیه و آلمان از چشمه صفای زبان فارم شیرین فارسی نوش جان کرده از حقیقت و واقعیت حیات بشری آگاهی پیدا کرد که اکنون میتواند اندیشه هایش را آزاد و آباد و آرام به شنوندگانش رساند. همین زبانی فصیح و فارم بود که توانست به دلداده و دوست ادبی عشق معرفت و استاد راهنمای فاضل و فرزانه خود مثنوی معنوی را پیدا کرد و شیفته او زد و با کمال افتخار او یاد مولانا کرده چنین میگوید: نکته ها از پیر رو ماموختم، پیش را در راه او سوختم. همین طریق توسط همین زبان شیرین شعری و از حقیقت عالم غرب آگاهی پیدا کرد و واقعیت زندگی مردمان آنجا را شناخت. همین بود که هدایت‌های راهنمایی مولانا به دل و اندیشه محمد اقبال تأثیر رسانیده او را به سوی جستجوی حقیقت روانه کرد. مولانا روم را چون پیر خرد پذیرفت، خودش را مرید وی اعلام کرد. همین طور داستان پیر و مرید اقبال سروده شد و اثرهای مشهور از زیر نام اسرار خودی، رموز بیخودی روی کار آمد. اقبال همیشه دعوت بر آن دارد که انسان سراول به شناخت نفس خود و اصلاح نقص و ضعف آن میل نماید. خودشناسی در تعلیمات متفکر موقع نمایان داشته، او معنی را با اصطلاح خوبی بیان کرد. با چنین ایجادیات او به بشریت خطاب میکند که خودشناسی عنصر اساسی جامعه بوده، درک درست آن زمین سازی آبادی هر خلقیت و ملت جهان میباشد. و به قول خود اقبال جهد کن که از نام علامه محمد اقبال لاهوری که از پیر خود اینجا میآرد، جهد کن در بیخودی خود را بیاب زودتر والله اعلم بالصواب. دیرتر محمد اقبال اندیشه‌اش را آیده حقیقت حیات مردمان غرب در اثر پیام مشرق در جواب به شاعر فیلسوف آلمانی وقتی این طور چنین میگوید: تا مرا رمز حیات آموختن، آتشی در پیکرم افروختم، یک نوای سینه تاب آوردم، عشق را اهل شباب آوردم. این مغرب شاعری آلمانوی، آن خطیبی شیوه‌ای پهلوی. محمد اقبال تاکید می‌نماید که فیلسوف آلمانی نیز شیفته همین زبان بود و اندیشه‌اش را بیشتر در خاطر آن بیان می‌کرد.
همین بود که محمد اقبال لاهوری در جوابش چنین میگوید. در جوابش گفتم پیغام سر ماهتاب ریختم بر شام سر. باید ذکر کرد که حقیقت محمد اقبال در پرتو پیر خود مولانا اندیشه هایش را کامل پخته‌تر گردانید. در واقع مثنوی مولانای روم آیین‌نمای روشن‌نما برای بشریت بود که تا امروز آن باقی مانده است. نویسنده خواجه عرفانی در کتابش زیر عنوان گفته‌های رومی و اقبال آورده است که پروفسور غرب از یکی اولین مفسران زبان و ادبیات برای مولانای روم را از شاعران صوفی برجسته می‌دانست و از آن می‌گفت. همینطور دانشمند معروف اروپا نیکلسون کتاب مثنوی را یگانه دورنمای ادبی هر دور زمان دارد کار کرده ترجمه کرد. دانشمند دیگر اربیر مولانا را از بزرگان می‌داند که توسط شعر و ادب کرامت شرافت انسانیت را در تمام شرق و غرب می‌دانید. همینطور مولانا جلال الدین که استاد پیر محمد اقبال لاهوری میباشد همچون عارف متفکر برجسته توانست شخصیت‌هایی میباشند که مورد توجه خاص دانشمندان غرب قرار گرفتند. همینطور از نخستین ترجمه هایی که با زبان آلمانی چاپ شدند این جاویدنامه محمد اقبال لاهوری که با مقدمه از هرمان هیسه که شامل زندگی نامه و تدریس در آثار و اندیشه های اجتماعی محمد اقبال نقل می‌کند. از نخستین ترجمه هایی که به زبان آلمانی آمده است جاویدنامه محمد اقبال میباشد. بیشک محمد اقبال لاهوری حیات و ایجادیات دانشمندان غرب از جمله کینت، برسون، وشوفی دیگران خیلی خوب آمد، ولی مثنوی معنوی مولانا او را از حقیقت بیشتر آگاهی بخشید. در نتیجه آن توانست حقیقت حیات و واقعیت مقصد و مرام بشر را با زبان فارم بیان می‌نماید. او میگوید گفت رومی خیز و گام تشنه دولتی بیدار را از کف مده، باطنش از ظاهر او خوشتر است، در قطار او جهان دیگر است. هرچی پیش آید تو را ای مرد هوش، هرچی پیش آید تو را ای مرد هوش، گیر اندر حلقه های چشم و گوش. چشم اگر بیناست در هر شی دیدنی است، در تراویح یک شی دیدنی است. اینجا اگر مقاله خیلی زیاد هست، اینجا من میفهم فقط یک نکته اساسی که از اینجا پیدا می شود برای تمام مشارکین این کنفرانس بیان کنم. باید اینجا تاکید کرد که مولانا که پیر اساسی علامه محمد اقبال می باشد، چون یک مرد بزرگ در تاریخ فرهنگ توانست با زبان خیلی فارم و شیوا برای بشریت از آن مسائلی که برای ساختن یک جامعه بسیار سازنده و خردپرور که از زبان شاعران بزرگ که ابو عبدالله رودکی می باشد این جهان را نگرد به چشم خرد، می بدان چه از کندرو میگری، همچو دریاست پر از نکوکاری، کشتی ساز تا بر آن گذری. محمد اقبال لاهوری توانست آن کشتی را بسازد و برای بشریت نشان بدهد که اگر ما میخواهیم که یک جامعه سازنده داشته باشیم باید بالای آن پاییم. و همین بود که دانشمند تاجیکستان پروفسور حبیب الله رجبوف در یکی از شعرهایش چنین میگوید: روح اقبال داد بر ما بال را، راست بنمود چون الف این دال را، بشنوی زاده اصلی نبی دردهای سینه اقبال را. با خلاصه من میخوام اینجا بگویم که محمد اقبال لاهوری یکی از شخصیت‌های بسیار بسیار مهم میباشند که با زبان بینهایت فارم و شیرین برای تمام بشر آن فکر و اندیشه هایی که بهر سازندگی انسانیت هست توانست بیان کنند. و امروز آن مسائلی که ما در دنیا می‌بینیم و از مسائل بسیار عمده حساب می‌شوند، محمد اقبال حل آنها را به ما گفته است که در علمان کلام زیبایی که خودی هست
باید بالای آن کار کرد و با زبان اردو میتونیم بگوییم به یک قول بسیار خلاصه خودی کو کرد بلند اتنا که هر تقدیر سے پہلے خدا بنده سے خود کو چی بتا توی کجا کیا ہے. از این معلوم می شود که وقتی که ما تمام دانشمندان و تمام اهل سیاره اگر خودمان